3 تا ویدیو راجع به پاریس ساختم که توی اونا پیشنهاد دادم توی روز اول و دوم و سوم چیکار بکنین. تو این ویدیو میخوام پیشنهاداتی بهتون بدم که اگه تو پاریس وقت داشتین میتونین سراغ اینا برین و از جاذبه هایی بازدید کنین که رایگانن، یعنی نیاز به پرداخت هیچ هزینه‌ای نیست. تا آخر ویدیو همراه من باشین تا این جاذبه ها رو با هم مرور کنیم. برای شروع بیاین بریم به شمالی ترین نقطه پاریس. توی محله مومق که بهش میگن بام پاریس چند تا گزینه است که میتونین ازشون بازدید بکنین. یکی از این گزینه ها کلیسای قلب مقدسه، کلیسایی که حدود 100 خورده سال قدمت داره، یکی از نمادهای شهر پاریسه. توی بلندترین قسمت شهر مشرف به این شهر ساخته شده و بازدید ازش رایگانه. داخل این کلیسا میتونین از یک موزاییک خیلی بزرگ بازدید بکنین که شمایل حضرت مسیحه. یه جاذبه رایگان دیگه توی همین محله مومق دیوار دوستت دارمه که توی میدون ژان ریکتوس قرار داره. گزینه بعدی گالری لافایت، معروفترین مرکز خرید پاریسه. نگران نباشین، قرار نیست خرید کنین، قراره به تماشای شهر بشینین. گالری لافایت به شما اجازه میده که با طی کردن یه سری پله برقی یا آسانسور به طبقه بالا به تراسش برسین و یکی از منظره‌های خیلی زیبای پاریس رو بدون پرداخت هزینه تماشا بکنین. به فاصله چند قدم از شانزلیزه 2 تا ساختمون تاریخی به نام کاخ بزرگ و کاخ کوچیک قرار داره که ساختمون کوچیکتر موزه هنرهای زیبای شهر پاریسه و بازدید از اون رایگانه. توی موزه شهر یا همون کاخ کوچیک آثار مجسمه و نقاشی بسیار ارزشمندی نگهداری میشه و اگه علاقه‌مند به آثار هنری باشین اومدن به اینجا بهتون فرصت میده تا کار هنرمندای سرشناس رو ببینین. برای نمونه یکی از شاهکارهای مونه اینجاست. جاذبه رایگان بعدی باغ تویلریه که زمانی باغ کاخ سلطنتی بوده و بعد از انقلاب فرانسه به روی عموم مردم گشوده شده. این پارک یا باغ یکی از زیباترین فضاهای سبز شهری پاریسه. مهمترین فضای سبز شمال رود سنه و درست در حد فاصل کاخ لوور تا میدون کنکورد قرار داره. از باغ تویلری اگه به سمت شرق حرکت کنین چند تا گزینه رایگان دیگر رو هم میتونین ببینین. یکیش درست شمال کاخ لوور یا همون موزه لووره که یکی از کاخهای مهم خاندان سلطنتی فرانسه بوده و هنوزم به اسم کاخ سلطنتی شناخته میشه و شما میتونین رایگان از محوطه کاخ بازدید کنین. یکم اونورتر درست کنار ساختمون ژورژ پومپیدو یه حوض بزرگ با چند تا فواره به شکل مجسمه‌های مکانیکی وجود داره که به فواره استراوینسکی شناخته میشه و از آثار مهم هنری معاصر پاریسه. اگه به موزه علاقه دارین، گزینه بعدی موزه کارناوال است که یکی از جذابترین موزه های پاریسه و مثل همه جاذبه های دیگه پیشنهادی تو این ویدیو بازدید ازش رایگانه. موزه کارناوال یکی از موزه های مهم شهر پاریسه. جاییه که شما میتونین تاریخ شهر پاریس رو از ابتدای تأسیسش تا زمان انقلاب فرانسه به روایت اشیا و تصاویر دنبال کنین.
حالا بازم مسیر رو به سمت شرق ادامه بدیم تا به یه خونه تاریخی 400 ساله برسیم. اینجا خانه سولیه، یکی از خونه‌های تاریخی پاریسه که بدون پرداخت هزینه میشه بازدید کرد ازش و از تزئیناتی که روی دیواراش هست و همینطور تزئینات بسیار زیبایی که توی سقف فضای قسمت کتاب فروشیش هست میتونین بازدید کنین و لذت ببرین. و جاذبه بعدی این محله توی میدون زیبای ووژ قرار داره. پلاک 6 میدون ووژ آدرس خونه ویکتور هوگو توی پاریسه و نکته اینجاست که از این خونه تاریخی و زیبا میتونین به صورت رایگان بازدید کنید. دو تا جاذبه مهم و البته رایگانم جنوب رودسن هست که پیشنهاد میدم حتما ببینینشون. یکیش باغ لوکزامبورگه. تنوع جاذبه‌های باغ لوکزامبورگ واقعا زیاده، چه به بهانه تفریح بیایم برای اینکه بخوایم استراحت بکنیم، از هوا لذت ببریم یا غذا بخوریم و چه برای دیدن بیایم. اینجا پر از مجسمه است، پر از فضاهای دیدنی کاخ قدیمی ملکه فرانسه اینجاست و آبنماهای زیبایی که مطمئنم از حضور تو این فضا حسابی لذت میبریم. و گزینه دیگه انولیده. اینجا تو زمان حکومت لویی 14 پادشاه بزرگ فرانسه ساخته شده، یعنی حدود 400 سال قدمت داره. اون زمان به عنوان بیمارستان ساخته شده و الان تبدیل شده به موزه نظامی، اما بخش قابل توجهی از این بنا بدون ورودی قابل بازدیده. اینا بخشی از تجربه ها و جاذبه هاییه که توی شهر پاریس بدون پرداخت هزینه در حال حاضر میشه از اونا بازدید کرد. یادمون باشه که اینکه ورودی داشته باشه یک جاذبه یا نه یک تصمیم مقطعیه که معمولا شهرداری یا بخش خصوصی که مالک اونجا هست میگیره و ممکنه در آینده تغییراتی توی این جاذبه ها صورت بگیره، اما به هر حال مطمئنم که اونهایی که زیر نظر شهرداریه همیشه رایگان میمونه. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. لطفاً تو کانال یوتیوبمون سابسکرایب بکنین تا از انتشار بقیه ویدیوهای ما هم راجع به شهرهای دیگه دنیا با خبر بشین.